سلام به روی ماهتون. امروز یه خورشت میخوام درست کنم با برنج، خورشت قیمه ولی بادمجون میخوام بریزم توش. گوشت گردن انتخاب کردم و یه مقداری با استخون، پیاز فراوان و ادویه هاش هم این ادویه مخلوطه و فلفل سیاه و کاری. زردچوبه هم میخوام بعدن اضافهش کنم و یه مقداری میخوام به جای پودر دارچین، من این پودرها ولی میذارمش رو کیسه میذارم توش که بعدا بتونم درارم. این بهتر از پودر سیاهش میکنه. و بعدن رب گوجه و آب گوجه. اول از همه من پیازا رو میچینم، بعد گوشتا رو میذارم روش. باید فقط تفت بخوره اول، بعد رب و اینا رو جداگونه سرخ میکنم و میذارم روش. اول از همه یه مقدار از پیازا، بعد گوشتا، همه رو میچینم و من اینجا گوشتامون سریع میپزه. از همون اولش من نمکشو میزنم، ولی ادویه هاشو میخوام با ربه تفت بدم، بعد میریزم روش. اول میذارم یه ذره این تفت بخوره، بعد یه مقداری هم من نمک خشن میریزم که مزه بگیره. ولی خب گوشتای ایران سفته همشون با این قاشق قبول. اینم زردچوبه، یه ذره که تفت خورد خیلی کم، و اگه تفت نخوره مزه نمیده به غذا. الانم رو 3 قاشق پر من میریزم و یه دونه هم از این آب گوجه ها. الان این بسشه دیگه. آب گوجه ها رو میارم میریزم روش و یه مقدار کمی هم آب جوش و میذارمش رو آتیش کم برای خودش بپزه. الان آب جوشم بهش اضافه میکنم و نخودو که پخت جداگونه بادمجوناش هم سرخ میکنم. بادمجونم 3 4 5 تا دارم، اونا رو الان میارم اینو میذارمش الان رو کم برای خودش بپزه. الان این دیگه بسشه. من میخوام آبشو خالی میکنم، با آبش نمیریزم. آبو حتما خالی کنین چون رنگ غذا رو عوض میکنه. آبو که خالی کردم برمیگردم. منم این دارچینه را من میریزم توش با کیسه که باهاش مزه بگیره. و الان نوبت بادمجونامه، ولی بادمجونامو میخوام اولی یه ذره نمک بذارم روش، ولی فقط یه تفت خیلی کم بهشون میدم، یعنی فقط مزه بگیره و باز نشه. چون جا نداره گذاشتم تو این کوچیکه، خیلی کم تفت بخوره برش میدارم. و اینجا من دیگه این کیسه چیزه رو درش میارم، دارچینه دیگه نمیخوامش، بستشه. الان این آبشو خالی کردم میذارمش یه نیم ساعت که پخت. بادمجونا رو بهش اضافه میکنم. فکر کنم باید قابلمشم عوض کنم جاشو، ولی تا الان رنگ و همه چی عالی پیش رفته. برنجم آب کش کنم. این از این الان دیگه کمش میکنم. نیم ساعت دیگه برمیگردم بادمجونا رو بهش اضافه میکنم. اینم برنجمون که عالی شده. من یه مقدار کمیم روغن کرماشایی و زعفران ریختم روش که بوی خوبی گرفته واقعا. دیگه من بادمجونام هم سرخ کردم ولی نه خیلی زیاد. گوشتم هم که گوشت با استخون انتخاب کردم و لپه را جداگونه من چیز کردم، جداگونه سرخش کردم و لپه هم همینطور تفتش دادم اول، بعد آبش رو 2 بار خالی کردم و کفش هم گرفتم
و اینجوری شد. گوشتم هم میکشم و برمیگردم. اینم قیمه و برنجمون محشر پخته، خیلی عالی رنگش. اینم بادمجونش له نشد به خاطر اینکه من تفتشون دادم و گوشتش هم خیلی عالی پخته. نگاه کنین، اینم از گوشتش. برنجم هم زعفران روش ریختم و یه ذره آب گلاب و میرم برای ویدیو آخر. ممنون میشم ازتون ویدیوها رو تا آخر ببینین. شب روز خوبی داشته باشین.